بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند پاک و بی‌نیاز درس ما را آغاز میکنیم به ادامه درس‌های گذشته از برنامه کویک بوک. روز گذشته ما شما طریقه نصبش ایجاد یک کمپانی و امروز هم به ادامهش یک چی میگیریم؟ درس میگیریم. یک کم ذره زمانگیر است برنامه، چرا که یک کمی گرنگ است، به او خاطر وقت ضرورت داره. دیگه ای که اگر کامپیوترام پروسسورایشان اگر بلند نباشه با یک کمی تال میخوره. وین کی ویندوز بتون خب این قسمت این صفحه هوم بود که ما روزی گذشته چه کردیم؟ میره به شما معرفی کردیم، درست است؟ بخش مشتری است، بخش خدمات و معاشات و بعضی مسائل دیگه کارمندان می باشه، یا بخش ویندور است که شما مال میگیرین، نه همون کسی که دیگر. این قسمت هم بخش کمپانی خودتان است و بخش بانکینگ یا همون بانکاره آپشنایش است که انشالله با مرور زمان یاره خواهد خوندیم. در این قسمت در بخش اکاونت این قسمت در بخش لیست آمده چارت آف اکاونت است و شارتکتش هم کنترل می باشه و دیگه ای که شما میتونید که از این قسمت چارت آف اکاونت استفاده بکنید. چارت آف اکاونت های را برای شما میگه که شما از این به چه شکل استفاده میکنین، مثل که برای هر موضوع یک اکاونت جداگانه ضرورت است. بخشی که درآمدتان است او باید در یک چیز باشه، اکاونت باشه، و بخشی که شما خرج میکنین یا مصارفتان در یک اکاونت جداگانه باشه که از اونجا برداشت شود. و هر کدام از این شاخه‌های مختلف و جداگانه داره که در یک اکاونت جمع میشه. اگر مثلا چندین فروشگاهتان هم که درآمد میکند در می اکاونت میآید و یا مثلا از بخش کرایه است یا دیگه مسائل است، از اونجا هم که پول میاد در این بخش میره. یعنی شاخه‌هایش فرق میکنه اما در یک اکاونت جمع میشه. مثلا اینجا بخش فیکسد اسید است. فیکسد اسید یا که است دارایی‌اش ثابت است، یا به طور مثال بخش ایکوایتی است، اینکام است، بخش درآمد است، مثلا اکسپنسز یا بخش مصارف است. صحیح؟ اینجا بسیار اکاونت ها وجود دارن. من میام قسمت اما طریقه ایجاد اکاونت که چگونه ما میتونیم یک اکاونت جور بکنیم و را چی میکنیم مورد بحث قرار میدیم. این قسمت بالای اکاونت اینجا شما میل در ابتدا شما ببینین کنترل شارتکت چی است؟ نیو اینجا وجود داره. بالا از این من کلیک میکنم، به این شکل صفحه choose one account type of click چی گفته کنتینیو یا به خاطر ادامه یک از این نوعیت های اکاونت شما چی کار بکنین؟ انتخاب بکنین.
اینجا هم بخش انکام است و اینجا بخش اکسپنس است. انکام بخش درآمدی رو میگه یا امو با این قسمت من یک دونه اکانت درآمدی جور میکنم. اگر شما مثلا کرایه دکان ها را جمع میکنین یا فروشات نمایندگی هایتان است یا مثلا هر چیزی که درآمد داشته باشی، از این طریق چی میکنی؟ یک اکانت جور میکنی، درآمد در اونجا میره. و پس آن لینک رو بازی اینجا بین بالای کنتینیو کلیک کنیم. به این شکل یک صفحه برای شما جور میشه. اینجا گفته اکانت تایپ یا نوعیت اکانت انکام میباشه. سایز که از این شما تغییر هم داده میتونید. اینجا گفته اکانت نیم، نام اکانت شما چی باشه؟ من میگم بخش money of rent یا کرایه چی باشه؟ بخش کرایه یا درآمد کرایه باشه. صحیح؟ از این قسمت هم بخش ساب اکانت هاست که شما میتونین که به یکی از این اکانت ها چیکار بکنین؟ ایرا ملحق بسازین یا درآمد از این در او اکانت اد بکنین. من ایرا پس آمده از اینجا غیر فعال میکنم و ایرا میگذارم نامشه مثلا general income size account. اینو لی من یک قسمت که آمدم در این قسمت هم بخش select for examples هست که شما اینجا بعضی از امو نمونایش که باشه انتخاب کرده میتونید. example یا مثال که میتونید. این قسمت بخش description است. اگر شما خواسته باشین بعضی معلومات و جزئیات در این قسمت بدین. به طور مثال all incomes add to this account. درست است؟ این قسمت هم نوت است. اگر کدام نوت سر اضافه یا جداگانه داشته باشی اد کردن میتونیم. و اینجا بخش تکس است که شما اگر که امی عایدات شما میایه از این تکس شما جدا میکنید. صحیح است؟ اینا به هر بخش که خواسته باشی اینا ما مثلا در اینجا انتخاب میکنه. یا من میگم اصلا هیچی نداره، یکی از تکس نداره. تکس ها رو یا مثلا شما میتونید دیگه بخشا چی کنید؟ جدا بکنید. خب اینم اینجا هم میگم که save include یک دانه جنرال انکام اکاونت ما داریم که آنی میخوایم دیگه اکاونت های انکام به چی بسازیم؟ ملحق بسازیم یا به وصل بسازیم که درآمد کلی دینمی چیز به اکاونت به های خیلی ببینیم. پس من قسمت بالای نیو انکام قسمت شما کلیک بکنیم. ایران بگین کنتینیو. خب اینجا به مثلا میگم که money of rent پولی چی؟ پولی کرایه ها را وقتی جمع آوری میکنی ایرا مثلا اکاونت میکنم در اکاونت جنرال انکام ما. درست است؟ از این قسمت هم میتونی که جزئیات بعض مسائل دیگر درج کنی و از اینجا میره save in new ما کلیک میکنم. دوباره من قسمت نوشته میکنم که sell
and service بخش فروشات و خدمات. ایرا ساب اکانت میکنم با چی؟ با جنرال انکام. ایران میگیم save in new. از این قسمت ما یک دانه اکانت دیگه هم اد میکنیم. سایسا به طور مثال ویندور Windows receive ایرم آمده از قسمت save. آفرین اینجا قسمت شما ایرم شما ساب اکاونت باید تو میکنیم. ایرم میگن که جنرال انکام. ایرم چی میکنیم؟ آمده سیوینگ کلوز. حالا شما ببینید ما شما در جنرال انکام داریم و از بخش مانی آف رنت فروشات و خدمات و بخش جمع‌آوری از چی ویندورو یک دونه اکانت اینجا ما چی کنیم جور کنیم. صحیح میریم قسمت بالای اکانت بالای نیو بخش اکسپنس است. اکسپنس یا بخش چی بخش مصارف. اینجا سکن بعض جزئیات برای شما چی کرده گفته. رنت یا کرایه اتاق میتین یا کرایه هم تعمیر میتین. صحیح یا مثلا اینجا لیگل فیس است یا به طور مثال آفیس سپلایز است. اینا به این شکل اینجا برای شما بعضی معلومات میتین. و این قسمت میام یک دانه جنرال اکاونت دیام چی میکنم ایجاد میکنم. general account یا general expense account. صحیح؟ پس این آمده از این قسمت ساب اکاونت نمیگونیم نه؟ های خیر ببینید از خاطر خود از این اکاونت عمومی هستم. از اینجا ما بر از این دیسکریپشن میتونم مثلا میگم که all expending bill or daily expense and all expending bill اون بلایی که پول ازش برداشت میشه اما یکش از یک اکانت شد یا مثلا مصارف روزانه هستم. صحیح اما یکش از یک قسمت bill of from this account. و در اینجا اگر چیزی نوت دادین خوب ندادین پس را شما چی میکنین؟ سیو انکلوز. یک دونه جنرال اکسپند اکاونت جور شد. پس می قسمت بالای اکاونت ایرا نیو میگیم چندین تا دیگه هم میسازیم. قسمت آمده اکاونت نیم مثلا میگم که رنت یا چی هست بخش کرایه ها. هر چقدر کرایه اتاق است، کرایه موتور است، کرایه است، کرایه است، هر چیزی هست از این قسمت چی میشه داده میشه. و پولش هم از بخش جنرال اکسپند اکاونت ایران میگیم سیو نیو. دوباره میگیم قسمت دیلی expenses نه
دیل اکسپنس یا مصارف روزانه است که شامل نان دفتر است یا مثلا دیگر خرچ است در از قسمت تعیین میکنیم. اینم سیوینیو از اینجا میایم مثلا بونس یا بخش چی هست؟ بخششی و بعضی چیزهای دیگه است. از این قسمت آماده ایره میگیریم جنرال اکسپند اکاونت، ایرام از این قسمت سیو نیو میگیریم. این قسمت می مپ میکنیم یک بخش دیگه یا برای نقل کافی است. باز اگر که ضرورت تام میشه ما شما میتونیم که از این طریق چی کنیم؟ اضافه بکنیم. من میگم کینسل. اینو شما ببینید که یکی بخش رنت است یا کرایه هاست و مصارف روزانه تان و بخششی است که شما از این چی کردن میتونید از بخش اکاونت جنرال اکسپند اکاونت چی میشه؟ اضافه میشه. من میام اینجا چی میکنم؟ اینجا میام بالای نیو از اون پایین تر اینجا فیکسد asset هست که هدف از امون سرمایه های ثابت هستن. اینجا من کلیک میکنم یک قسمت آمده میگم کنتینیو. اینجا ببینید میگه بیلدینگز مثلا لند یا سرمایه شان است یا مثلا این موضوعات است. اینجا من از این قسمت آمده کنتینیو میکنم. اینجا اکاونت نیم است. ما اینجا میگم مثلا اگر خواسته باشین برزی هم یک دونه فیکسد اصل یا جنرال بله از این قسمت یک اکاونت عمومی میتونید شما جور بکنید. من اینجا میگم که جنرال fixed asset دیگه در این قسمت بخش دیسکریپشن رو یا شما میفهمید بخش تکس هم اینجا گفته enter opening balances. شما میتونید در این قسمت یک مبلغ را که دلخواه باشه حد کده میتونید که چقدر مثلا دمی جنرال چرا که یک اکاونت عمومی هست سایز چقدر همی ارزش داره یا داخل همی اکاونت چقدر سرمایه های ثابت هست سایز اگر خواست نت کنید تاریخ شما قسمت چی کن اضافه بکن اوکی بکن. من فعلا هیچ چیزی برزی اضافه نمیکنم فقط ایران میگم که سیو نیو. این قسمت میم در بخش فیکسد اسید یک دونه اکاونت جور میکنم مثلا اکاونت چی باشه؟ لند یا زمین جایداد باشه. این میم قسمت در کجا؟ در بخش جنرال فیکسد اسید است. از این قسمت انتر اوپنینگ بلانسش به طور مثال میگم حدود 1 لک چی هست؟ همین زمین یا چی میگم شما جایداد نه؟ این نمی هست. ایران میگم اوکی. اینا میگم اینی چی هست مثلا تاریخ هم از ما خواست میگم تاریخ اول اوکیش میگم. دیگه اینجا میم اگر خواستین نگان جزئیات با خاطر وضاحت همی اکاونت خواسته باشین اد کردن میتونین در غیر از اون سیو نیو. ما مثلا اینجا میگم که کامپنیز یا کمپانی ها
این قسمت هم ساب اکاونت است دیگه. اینا میام جنرال فیکسد اسید انتخابش میکنیم. کمپانی هم دیگه اگر خواستیم مثلا یک کمپانی است یا دو کمپانی است سیست هر چقدر که است. اگر که ارزش میفهمین اما مثلا از خامی که دو کمپانی است سیست هر کدامش چقدر مثلا قیمت داره او را جمع میکنین مجموعی قیمت چه باز اینجا درج میکنین. میرم میگم چی؟ سیو نیو. یا مثلا شما میتونین که موتورهای خود در یک قسمت چی کنین؟ اضافه بکنین. یا ساختمانایی که شما دارین نه او را شما اد کردن میتونین در یک قسمت. صحیح است؟ ایران از این قسمت میم کنسل. جنرال فیکسد اسید بخش لند یا جایداد چه سرمایه این قسمت هم چه کمپانی هست که برای فعلا صفر است. اینجا ببینید که من جنرال رو چی کرده بودم عمومی ساختم. وقتی که اینجا من چقدر سرمایه داشته باشم اینجا خونیشته میشه و در اینجا که چون که جنرال است اینجا چی میشه اضافه میشه. این قسمت شما بین پس اینجا ادیت اکاونت ایرا کلیک کو چی از کمپانی است نه اینجا بیا بگو که اینمی کمپانی های من حدود یک مثلا 1 لک چی داره ارزش داره. این تاریخ برش انتخاب کو اوکی ایران بگو سیو کنش. حالا ببینید 1 لک این اکاونت 1 لکی چند شد مجموعاً 2 لک شد نه. از این قسمت پس میایم از اون پایینتر ما شما یک بخش داریم به نام بانک. این کمپانی را که شما جور کردین در چند بانک اکاونتش هسته به خاطر سهولت از این یا شما با چندین بانک ها در چیز هستین در ارتباط هستین یا داد و معامله دارین. این قسمت او را اد کرده میتونین. من میگم بانک است با اینجا بعضی موضوعات چی است موضوع پی تی کش است یا چکینگ است بلیک کاغذ که است. این قسمت هم چی است بخش منی مارکت است یا کل از این را شما جور کرده میتونید. به این شکل یک اکاونت ایجاد میشه. اینجا گفت اکاونت نیم نام اکاونتتون چی باشه؟ من میگم این عزیزی بانک. عزیزی بانک این قسمت هم بخش چی است؟ ساب اکاونت است. اگر که خواسته باشین کدام اکاونت های دیگه هم اگر داری دیگه چی که ساب اکاونت بایی. اگر نیست فقط اینجا بخش سلکت است. اگر که شما این قسمت چیزی داده باشی بودو چی میشه؟ اضافه میشه. میره پس آموزه ساب اکاونت غیر فعال میکنم و دسکریپشنش هم اگر خواسته باشی میتونید جزئیات بدی که این اکاونت شما تنها به خاطر چی است؟ پرداخت مصارف است یا که اکاونت است که دیگه چی است؟ درآمد میباشه میشه. در این قسمت گفته بانک اکاونت نمبر. هر بانک وقتی شما یک حساب وا میکنین یک چیز داره نه یک رقم داره که توسط اونمو اکاونت شما پیدا میشه. یکی خب اینجا ما شما راوتینگ نمبر است که دیگه چیز هست. من اینجا میم یک چیز میتونم مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اینی فکر چی است؟ 1 2 3 4 5 اینی اکاونت نمبر شما است. راوتینگ نمبر که است به خاطر ایمنی بیشتر چی است؟ حساب شماست که بعد از یک مدت تغییر میکنه. چیز که اگر که همین راوتینگ نمبر ها به اختیار کسی قرار بگیره یک کمی چی میشه؟ مشکل ساز میشه. از اون خاطر یکی از تغییر میخوره نظر به مخواص خودتون 6 ماه 1 سال 1 ماه چرا. اینجا بخش تکس لاین است. اینجا بخشی است که شما اگر خواسته باشین امو درآمدی که هست نه
از اون تکس چی بکنی؟ جدا بکنی. سیس از کدام بخش یا از کدام منبع یا شما چی میگین؟ جدا میکنی. ما در ازی فعلا کار نداریم، میگیم که از ما چی است؟ unassigned است. بخش enter opening balance است. دینه چیز شما در این اکاونت شما چقدر مثلا پول است برای فعلا؟ من میگم حدود 1,50,000 درست است. یک تاریخ هم اگر خواستین اینجا باش بتن که اینمی بلانس به این تاریخ واز شده مثلا. دیگه من قسمت بخش remind me to order check when I reach check number. ما شما ببخشید یک تو چک است نه؟ چکایی که پول نقد داده نمیتونین، فقط یک مبلغ زیاد هم باشه شما فقط هم چک نوشته میکنین میتین سیز. باز این برای کمپانی ها و مؤسسات بسیار چیز کلان است که داد و معامله کلان میکنن. باز از این قسمت اما مقداری که پیش ما میمانه، مثلا یک جلدش اگر 25 تا یا 50 تا داشته باشه سعی در حدودی که 5 تومان بر شما خبر بده که چک تا مثلا کم مونده، شما درخواست بکنید که چک دیگه برتون از بانک بیاید. این شما از این قسمت اگر که فعال بکنید بر شما چاپ میکنن. اگر همو در خود شرکتتان اگر همی خود امکانات چاپ چک اگر باشه سایز از این قسمت این شما تکشه میتین که چی میکنه امو بر شما خبر میده و شما چاپ میکنیم. اینجا من مثلا میگم که این 5 تومان چی کنه خبر کنه شما را. این را من تکشه میکنم چرا که ما در شرکت امو امکاناتش نیست که چاپ شود. پس این از این قسمت آمده شما چی میکنیم؟ save include. اینه ببینن اگر که در اینترنت شما وصل باشین اتومات نظر به مو اکاونت نمبری که دادی ای چی میشه؟ لینک میشه یا وصل میشه در بانک. از این قسمت هم دوباره من در بانک یک اکاونت دیگه من میگم میسازم اینجا به نام AIB بانک یا AIB بانک که یا اگر خواستین شما جزئیات برش بتین، نخواستین هیچ اینی فکر کو نمبرش هست و اینجا انتر بلانسش مثلا 25,000 ایرام اوکی. ایرام چی میگیم؟ save include. دیگه این قسمت ما شما لون داریم یا هدفش از امروز که اگر وقت کمپانی در شکست و ریسک مواجه میشه درست است، باید ما شما بتانیم که در مقابل بعضی از حوادث آمادگی داشته باشیم. نه کلی بانک ها کلی ازیا باید ما شما اما قرضی که شما از بانک میگیرین. خب این قسمت دیگه شما چکن تکشه بیتین دیگه بگیم کنتینیو. از این قسمت امو اکاونت نام اکاونت شو درج میکنیم. مثلا میگیم که لون اکاونت از این قسمت هم نمبرش رو درج میکنیم دیگه. از این قسمت با چی مقدار شما قرضه را چی کردین؟ گرفتم عادش میکنی. آره من نگرفتم میرم تو میمونم میرم چی میکنم؟ سیو اینکلوز. یک دانه فکر کنم کافی باشه. میرم قسمت بالای نیو بخش کردیت کارت هستن. اکثرا بانک ها پولشانه
در گاه صندوقا در اسام چیز نگاه میکنن یا که در ATM کارتا نگاه میکنن. سیستم در ماشینای ATM در میسه جای یا چی میکنن؟ پول خود نگاه میکنن. از او خاطر کردیت کارت هم یک بخش بسیار مهم تشکیل میده. من این قسمت میایم میگم یک دانه کردیت کارت چی باشه؟ اد شود. سیست در این قسمت هم بخش کردیت کارت ها میگم که کردیت کارت کردیت کارت برای اکسپند مصارفت یک دونه اکاونت این چی میکنی جور میکنی یا ما ایرا میم کردیت کارت چی مثلا عزیزی بانک عزیزی بانک ایرا میم یک قسمت ساب اکاونت میگیرم در چی یکان اکاونتی که مثلا در کردیت کارت یک دونه میتونی جنرال هم چی کنی جور بکنی که هر کارت در کس که توضیح میکنی سایسا اگر خرج میشه یا مثلا مصارف و بعضی چیزای دیگه هم میگیش از یک اکاونت چی شود این قسمت ها بخش دیسکریپشن است که بعضی معلومات و جزئیات اینجا بخش کردیت کارت اکاونت است که از کارت ATM و کردیت کارتتان با کارتی که بانک میده فرق میکنه یکی نیست اینجا اینا به این شکل و این هم گفته که تکس لاین خویی رو ما بر شما توضیح دادم میرم بر شما توضیح دادم میگم در داخل از این حدودا اینمی 360 دلار هستن اینجا بین شما مثلا این چی کن در این تاریخ ما این چی کردیم گرفتیم اوکیش میکنیم این بر شما ایجاد میشه سیو انکلوز ایرام نو میم قسمت دوباره بخش نیو دیگه به این قسمت بخش ایکوایتی است شما میتونین که از اینجا مجموعه سرمایه را هر چیزی که هست اینجا چی بکنی؟ اد کنی یک اکاونت اینجا جور میکنی بس این را ما بر شما بگویم که طریقه شما مثل چی وری است؟ اکاونت های دیگه وری هستن دیگه این قسمت اگر بعضی چیزایی که شما در اینجا نیافتین اکاونت ها و بعضی مسائل دیگه را میتونید که از بخش other account types اینجا بین چی کنید پیدا بکنید صحیح است؟ اما بخش مهم و کاربردیش که بود چی است؟ این قسمت ها بود که ما شما یک اکتا جور کردیم کار کردیم این هست دیگه این را شما کار بکنین دیگه باز هم اگه جای مشکل بود سوال بود میتونین که پرسان بکنین و اینجا بخش اکاونت هست هر اکاونت را که خاصی میتونی که دیلیت کنی ایدیت کنی یا مارک برش چی کنی ایجاد بکنی یا از این قسمت بخش کالمایش کستومایز کالمز هست یا مثلا چاپش هست اینا به این شکل بعضی تنظیمات دیگر شما از این قسمت کردن میتونید که مهم از این که ما شما تشکیل کردیم بخش نیو اکاونت بود دیگه کار کنی رو باز انشالله درسای بعد دیگه درسایش رو با روز بعد میخونیم